اینا از شیرینی نخودچی هم خوشمزه ترن. یادت میدم چطوری توی تابه درستشون کنی. با اکوکوک همراه باشید. 3/4 پیمانه روغن صاف قنادی، 1 پیمانه سرخالی پودر قند، 1 قاشق چایخوری پودر هل و 1 دونه زرده تخم مرغ. پنج دقیقه با همزن بزنید. یه پیمانه آرد نخودچی، 1 پیمانه آرد، علک کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. به تدریج به مواد اضافه کنید و هم بزنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. خوب ورز بدید تا تبدیل به خمیر بشه. هرچی بیشتر ورز بدید کیفیت خمیر بهتر میشه. داخل نایلون بذارید و 2 ساعت در یخچال استراحت بدید. هم داخل تابه و هم فر میتونید این شیرینی رو درست کنید. کف تابه و یا سینی فر رو کاغذ روغنی بندازید و از خمیر به اندازه 1 دونه گردو بردارید، گرد کنید و با فاصله بچینید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. تابه رو روی شعله پخش کن بذارید و با حرارت کم و در بسته 20 دقیقه زمان بدید تا بپزه. برای فر هم دمای 170 و زمان 15 دقیقه لازمه. بعد از اینکه سرد شد، شیرینی ها رو داخل شکلات آب شده، بعد نارگیل، پودر پسته، کنجد و خلال بادام بزنید. هرچی از خوشمزدگیش بگم کم گفتم. حتما امتحان کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.